سلام به تمامی دوستان عزیز والورانت ایران. من پانداکس هستم و امروز با شما هستیم برای معرفی 5 سلاح از بازی محبوب والورانت. با ما همراه باشید. مورد اول کلاسیک هست که سلاح بسیار رایج در بین بازیکن‌ها هستش، چون به صورت دیفالت در شروع هر راند بازیکن‌ها ازش استفاده میکنن. کلاسیک نسبت به سایر سلاح‌ها خیلی ضعیفه، اما به عنوان یک پیستول برای دورهای اول و برای زمانی که نیاز به پس‌انداز پول برای خرید اسلحه بهتر دارید، گزینه خوبیه. برای کشتن انمی با این اسلحه باید بین 2 تا 3 ضربه به سر یا 7 ضربه به بدن و یا 8 ضربه به پا بزنید. برای متمرکز شدن تیرها هم باید تیرها را با یک فاصله زمانی مناسب شلیک کنید. همچنین با استفاده از کلیک راست موس میتونید این گان رو به صورت 3 تیر استفاده کنید و با هر کلیک راست 3 تیر شلیک کنید. مورد دوم شورتی هستش که یک سلاح نیمه اتوماتیکه و ارزون ترین سلاحیه که میتونید خریداری کنید. این سلاح در فاصله نزدیک خیلی کاربرد داره و اگه میخواید از فاصله 9 متر یا بالاتر از اون شلیک کنید، دمیج اون نسبت به فاصله زیر 9 متر خیلی کمتر هستش. خب میرسیم به فرنزی که سلاح جانبی مناسب برای راندهای ارزون قیمت هستش. کاملا اتوماتیکه اما از ظرفیت کم تیر برخوردار هستش که این یه نوع ضعف محسوب میشه. شما باید بین 7 تا 8 گلوله به بدن یا 3 تا به سر انمی بزنید تا اون انمی کشته بشه. فرنزی برای زمانی که تیمتون پول کافی نداره مناسبه و برای دورهای ارزون پیشنهاد میشه. و اما میرسیم به گست که این سلاح ارزون و محبوب بین بازیکن‌ها، چون دمیج نسبتاً بالا و قیمت خیلی خوبی داره با توجه به کارایش. این سلاح از قابلیت صدا خفه کن برخورداره و خیلی برای راندهایی که پول کافی برای خرید گان خوب ندارید مناسبه. سلاح گست به خاطر دمیج بالا و قیمت مناسب محبوب ترین پیستول هستش. میرسیم به مورد آخر یعنی شریف که یه اسلحه نیمه اتوماتیک است و از ویژگی‌های مثبت اون میشه به دمیج زیاد، دقت کامل و قیمت مناسب اون اشاره کرد و تنها ویژگی منفی اون کم بودن ظرفیت تیرش هستش. شریف به خاطر دمیج بالا و قیمت پایین تصمیم کاملی برای دوری که پول کافی ندارید هستش. برای اینکه با این سلاح حریف رو بکشید باید 4 گلوله به پا یا 3 تا روی بدن بزنید و همچنین میتونید با 1 گلوله به سر هم خیلی راحت و ایزی کیل بگیرید. خب دوستان عزیز، خیلی ممنون که همراه ما بودید. یادتون نره حتما نظراتتون رو راجع به سلاح مورد علاقتون برای ما بفرستید. خداحافظ همتون.